طریقت این 3 جز موجود شود، علم عمل و اخلاص. بعد از آن طریقت هست. طریقت چیست؟ خیالات باطل را از دل برکندن. خیال باطل هم در سینه تو نیاد، در قلب تو نیاد. خیالات باطل را دور کردن. وقتی که ذکر خدای جل وعلا شانه در قلب کسی مستقر شود، غفلت از او دور میشه، سودای غیر دور میشه، او به الله متوجه باشه. بعد از طریقت باز حقیقت است. حقیقت اگر قصداً تو تصور غیر ناروا را بکنی، در سینه تو ناروا جای نگیره. معرفت است که در ذات صفات خداوند فعال شدن. یعنی راه ما شما همین راست. بدی کدام جای است؟ تمام شریعت را، همه را، عقاید و احکام و همه را جمع بکنی لعابش فقط علمی گپ است. لعاب تمام شریعت همین چیز است. و کسی را که خدا خواسته باشه در ایران میآید داخل میشه، و کوشش ایران میباشه، و طلب ایران میباشه، او را خدا خواسته. یک فضل خدا به سر انسان شده، رحم خداوند سر شده، لطف خدا به سر شده که طالب ایران میشه. این حال شما کوشش بکنید، زحمت بکشید، خدمت بکنید. چقدر که در علم ظاهر یک طالب هم سبق میخوانه هم تدریس میکنه، او بسیار خوب ملا میشه. سبق اگر دستاربندی هم بکنه، هر جایی که برا خوب به اطمینان قلب پیش خودش خود معلوم است که من کتابا رو تدریس کرده میتونم. در میدان وقتی که بگوی هر کتابی که میخوانی بیا. کسی که تدریس نکرده باشه، کتابا رو خوانده باشه، اما کتابایی رو میخوانه که با او عمله باشه، او رو بفهمه. از او بالاتر میگه وقت نداره، میگن چل میگه لانی نداره. در طریقت او که می تدریس کرد او ملا شد. در طریقت هم که چقدر تو توجه میکنی، خدمت میکنی، هم حضور خودت برابر میشه، هم جمعیت برای تو حاصل میشه، هم به دیگه کس نفع میرسه. حضرت مجدد رحمت الله علیه همین قسم که حال ما شما را ایزن کرده ایم، کار شما خوب باقی ماندگی است. و قدر شده که یک الف بیره به کسی نشان بدید، یا بعضتان شروط صلات نشان بدید، یا تدریس بکنه خلاصه را، یا قدوری را، یا کنز مختصر را، یا نور ریزا و این کتاب را. این رقم است. هر کسی نظر به اون مرتبه خودش. بعضی صرف الف بیره یاد گرفته که به یک نفر دیگه مورد تعلیم کرده میتونه. دیگه کار شما خود پیش روی تان است. و این نشوین که ما پیر شدیم، سند گرفتیم، نفستان کلاه شد. اینجا نفس زیر پای کردن، این نفس زیر پای شد. از تقاضاهای نفس انسان خلاص شد. خدمت مصروف شوید. خدمت میکن برای کردگار با قبول و رد خلقانت چیکار. کسی قبول میکنن نمیکنن، تو خدمت خدا کرده شد. تو از برای خدا نیت و صفا و خدمت میکن. أعوذ بالله من الشيطان
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي